اسپوکن تیوتوریال در Create a Threefold Brochure با استفاده از اینکسکیپ خوش آمدید. در این برنامه این موارد را یاد می‌گیرید. استفاده از گایدلاینز و تنظیم آنها. تنظیمات برای بروشور سلایه. طراحی بروشور سلایه. اهمیت استفاده از لیرز. برای ضبط این برنامه من از اوبونتو لینکس 12.04 OS اینکسکیپ نسخه 0.48.4 استفاده می کنم. این نمونه Threefold Brochure می باشد. وقتی که این را باز می کنیم ما 3 لایه می بینیم. در کل 6 قسمت وجود دارد. قسمت بیرونی شامل قسمت‌های 1, 5 و 6 می باشد. قسمت داخلی بروشور شامل قسمت‌های 2, 3 و 4 می باشد. حالا یاد می‌گیریم که چگونه بروشور مثل این را درست کنیم. اینکسکیپ را باز کنید. فایل را کلیک کنید و به Document Properties بروید. ابتدا تعدادی تنظیمات اساسی را انجام می‌دهیم. Default Units را به mm تغییر دهید. Page Size را به A4, Orientation را به Landscape, Custom Size Units را به mm. ما باید کنوس را به 3 لایه تقسیم کنیم. برای آن توجه کنید که عرض کنوس که 297 می باشد. پس ما باید 297 را به 3 قسمت تقسیم کنیم که 99 برای هر قسمت می باشد. حالا کادر محاوره‌ای Document Properties را ببندید. گایدلاین را از سمت چپ کلیک کنید و به کنوس بروید. این گایدلاین را دوبار کلیک کنید. کادر محاوره‌ای باز می شود. مقدار X را به 99 تغییر دهید و اوکی را کلیک کنید. یک گایدلاین دیگر را در سمت چپ کلیک کنید و به کنوس ببرید. آن را دوبار کلیک کنید تا کادر محاوره‌ای باز شود. اینجا مقدار X را به 198 تغییر دهید. کنوس به 3 قسمت مساوی تقسیم شده است. این گایدلاینز ها به ما میگویند که هر لایه از کجا شروع و تمام می شود. این فایل را دوباره سیو می کنیم. یکی برای قسمت داخلی بروشور و دیگری برای قسمت خارجی. به فایل بروید و سیو از را کلیک کنید. من فایل را در دسکتاپ با نام brochure-out.svg ذخیره می کنم. یک بار دیگر به فایل بروید و سیو از را کلیک کنید. این دفعه من نام brochure-in.svg را می دهم و سیو را کلیک می کنم. حالا ما 2 فایل داریم، یکی برای قسمت داخلی و یکی برای قسمت خارجی. با brochure-in.svg شروع می کنیم. این بروشور را که می خواهیم درست کنیم بهتر است که از لیرز مختلف برای الیمنت های مختلف استفاده کنیم. در اواخر این برنامه فواید این کار را می بینیم. ابتدا قسمت داخلی بروشور که قسمت های 2, 3 و 4 است را طراحی می کنیم. با استفاده از بزیر تول یک توضیحات گرافیکی در وسط کنوس بکشید. آن را آبی کنید. استروک را حذف کنید. یک لیر جدید را ایجاد کنید و آن را نامگذاری کنید. یک دایره 150 x 150 پیکسلز را ایجاد کنید. آن را سبز رنگ کنید. دایره را کپی کنید و 5 دایره دیگر با اندازه‌های مختلف ایجاد کنید. آنها را در اطراف توضیحات گرافیکی همانطور که نشان داده شده است قرار دهید. در داخل این دایره ها ما تصاویری قرار می دهیم. من از قبل تصاویر را به شکل دایره ویرایش دادم و در Documents فولدر خود ذخیره کردم. برای راحتی شما این تصاویر در لینک کد فایلز در دسترس می باشند. برنامه را متوقف کنید، لینک را کلیک کنید و این تصاویر را در جای دلخواه خود ذخیره کنید. بعد از این به برنامه برگردید. به فایل بروید، ایمپورت و سپس Image 1 را کلیک کنید. این را در بالای دایره اول نگه دارید و همین روش این مراحل را برای 5 تصویر دیگر تکرار کنید. با استفاده از گزینه Align and Distribute آنها را تنظیم کنید. حالا کنوس شما باید مثل این باشد. سپس یک لیر جدید ایجاد کنید. بزیر تول را انتخاب کنید و یک فلش بکشید. آن را خاکستری رنگ کنید. استروک را حذف کنید. به منوی فیلترز بروید. Shadows and Glows را انتخاب کنید و Drop Shadow را کلیک کنید. به کادر پریویو توجه کنید.
حالا اپلای را کلیک کنید، کادر محاوره‌ای را ببندید. این را در بالای دایره اول به صورت روی هم قرار گرفته همانطور که نشان داده شده قرار دهید. این فلش را دوبار کپی کنید تا دو فلش دیگر ایجاد کنید. آنها را در دایره دوم و سوم همانطور که نشان داده شده قرار دهید. حالا تمام عناصر گرافیک انجام شدند. حالا متن‌های مناسب را وارد می‌کنید. در لایه جدید Introduction را در فلش اول تایپ کنید. Features را در فلش دوم، Usage را در فلش سوم تایپ کنید. ما حالا باید متن در زیر هر یک از این قسمت‌ها را وارد کنیم. من متن را از فایل LibreOffice Writer که از قبل ذخیره کردم کپی و پست می کنم. این فایل در فولدر ذخیره شده شما در دسترس می باشد. لطفاً آن را پیدا کنید و متن را از آن کپی کنید. سپس آن را در لیر جدید همانطور که نشان داده شده است پست کنید. اندازه فونت را به 15 تغییر دهید و با گزینه تکست اند فونت تراز کنید. با استفاده از الیپس تول یک بولت با رنگ سبز ایجاد کنید. آن را در سمت راست جمله قرار دهید. همین مراحل را برای همه جملات تکرار کنید. حالا قسمت داخلی بروشر آماده است. Ctrl+S را برای سیو کردن فایل SVG فشار دهید. حالا می توانید لیرز را در بروشر نهایی خود مخفی کنید و یا نشان دهید. حالا همین فایل را در PDF ذخیره کنید. به فایل بروید و سیو از را کلیک کنید. پسوند فایل را به PDF تغییر دهید. سیو را کلیک کنید. دایلوگ باکس جدید نمایان می شود. برای پرینت کردن ریزولوشن باید 300 باشد. برای وب این می تواند 72 باشد. من آن را 300 نگه می دارم. اوکی را کلیک کنید. حالا اوپاسیتی فلش را تغییر می دهید. به لایه ارو بروید و اوپاسیتی لایه را به 70 تغییر دهید. من همچنین لیر جدید را با اینک فلوت اضافه کردم. فایل را در فرمت SVG و PDF ذخیره کنید. دو PDF را با هم مقایسه کنید تا تفاوت را بفهمید. سپس قسمت خارجی بروشر را درست می کنید. به فایل بروید و اوپن را کلیک کنید. brochure-out.svg را انتخاب کنید. ما حالا باید قسمت‌های 1, 5 و 6 را طراحی کنیم. یک بار دیگر به خاطر داشته باشید که لیرز مختلف را برای الیمنت‌های مختلف استفاده کنید. یک توضیحات گرافیک در بالا سمت چپ با استفاده از بزیر تول بکشید. آن را آبی کنید، استروک را حذف کنید. آرم اسپوکن تیوتوریال که در فولدر ذخیره شده شماست را وارد کنید. اندازه را کوچک کنید و آن را در گوشه چپ بالایی قسمت اول قرار دهید. اسپوکن تیوتوریال را تایپ کنید و آن را در سمت راست لوگو تنظیم کنید. اندازه فونت را به 25 تغییر دهید. یک دایره در زیر متن بکشید و آن را زرد کنید. آرم اینکسکیپ را ایمپورت کنید. آن را در بالای دایره زرد قرار دهید. اینکسکیپ را زیر آرم تایپ کنید. اندازه فونت را 45 کنید. من جزئیات در مورد پروژه اسپوکن تیوتوریال را اضافه کردم و آرم متناسب را وارد کردم. شما هم همینطور کنید. من تمام عناصر را با استفاده از گزینه‌های تکست اند فونت و الاین اند دیستریبیوت تنظیم کردم. حالا قسمت خارجی بروشر آماده است. به فایل بروید و سیو از را کلیک کنید. فرمت را به SVG تغییر دهید و سیو را کلیک کنید. این مراحل را تکرار کنید. پسوند را به PDF تغییر دهید. سیو را کلیک کنید. این بروشر کامل شده ما می باشد. اگر شما از لیرز برای عناصر مختلف استفاده کرده اید می توانید به راحتی رنگ ها و اوپاسیتی را تغییر دهید. دو طرح رنگی دیگر نیز می باشد که من برای همین بروشر ایجاد کردم. خلاصه می کنیم. در این برنامه این موارد را یاد گرفتیم. استفاده از گایدلاینز و تنظیم آنها. تنظیمات برای بروشر 3 لایه. طراحی بروشر 3 لایه. همچنین اهمیت استفاده از لیرز و به دست آوردن همان بروشر در طرح رنگ‌های مختلف. ارائه: یک تری-فولد بروشر برای پروژه اسپوکن تیوتوریال ایجاد کنید. ارائه کامل شده شما باید به این صورت باشد. ویدیو در لینک زیر خلاصه پروژه اسپوکن تیوتوریال می باشد. لطفاً مشاهده کنید. تیم این پروژه کارگاه آموزشی استفاده از اسپوکن تیوتوریال ارائه می دهد و به کسانی که آزمون آنلاین را قبول شوند گواهینامه می دهد. برای جزئیات به ما ایمیل بفرستید. اسپوکن تیوتوریال پروژه تحت پشتیبانی NMEICT
MHRD دولت هند می باشد. اطلاعات بیشتر در این لینک در دسترس می باشد. ترجمه و صداگذاری شبنم اقبال خان با تشکر از شما.